Bismillahirrahmanirrahim. So let's start anatomy. Anatomy را میخوانیم و یگان anatomical terms که هسته دوباره زود دی lecture میخوانیم که چی هسته. So the topic for today is introduction to anatomical terms. First of all, anatomy. Anatomy چی هسته؟ Anatomy is the science which deals with the structure of the human body. Anatomy में एक साइंस هسته که سر و کارش همره چی هسته؟ تمام structure که the human body است در جان انسان موجود است همون structures که مطالعه میکنه چی است؟ anatomy است. The term anatomy is derived from a Greek word anatomy meaning cutting up or dissection. کدام چیزی که است anatomy از کجا گرفته شده؟ از یک گریک ورد گرفته شده، از یک لاتینی لغات گرفته شده که در لاتینی رو چی میگه؟ anatomy میگه. anatomy را مطلبش چی است؟ cutting up یا dissection است. اوکی؟ Now let's divide anatomy. Anatomy رو تقسیم میکنیم یا مختلف divisions دارن anatomy. کدام تا است؟ دو سه تا که است میجر است و دیگه هم سپیشل که چیزش است divisionش است. یکی رو میبینیم چی است؟ گراس کیداوریک یا مایکروسکوپیک anatomy. دومش هم هیستولوژی یا مایکروسکوپیک anatomy و سومش امبریولوژی یا developmental anatomy. گراس کیداوریک یا مایکروسکوپیک anatomy است که با نیکد آی دیده میشه، بدون از مایکروسکوپ میبینیم. فردر دیگه هم وضاحتش از سلاید بعدی. هیستولوژی یا مایکروسکوپیک مین که به واسطه چی دیده شود؟ مایکروسکوپ دیده شود. و که هم امبریولوژی یا developmental anatomy است که intrauterine life before birth یا پیش از پیدایش انسان چیه رو زیر بحث میگیره و امبریولوژی یا هم developmental anatomy میگه. یگان سپیشل برانچزش هم است که فور اگزامپل سرفیس anatomy است، radiologic anatomy، living anatomy، genetic anatomy in applied anatomy. ایدگه اقسامش یا دگه division چی است؟ anatomy است. So first of all let's study gross cadaveric یا macroscopic anatomy. بدی فکرتان باشه macroscopic که نیکد آدیده شو، این هم microscopic به واسطه مایکروسکوپ. دیگه histology یا microscopic، gross cadaveric یا macroscopic. چی است gross anatomy؟ gross anatomy رو میبینیم the study of structure of the human body by cadaveric dissection or dead bodies with the naked eye. گراس از این خاطر میگش که امرای چی دیده میشه؟ نیکد آی دیده میشه بدون از مایکروسکوپ. کیداوریک از این خاطر میگش که کدام کیداور است همراه ما دید بادی است نه آلریدی وفات شده بازو ما دایسکشن از اون میکنیم، از این خاطر چی میگه کیداوریک anatomy هم میگش. It can be studied by region. میتونیم میره چی کنیم؟ ریجنال مطالعه کنیم such as the upper and lower limb, the thorax, abdomen, head and neck, brain or systemic. ایره میتونیم به هر ریجن، هر یک ریجن یا هر یک ساحه جدا جدا مطالعه کنیم گراس anatomy. فور ایگزامپل چی ره؟ upper and lower limb جدا جدا بخوانیم، thorax، abdomen، head and neck و یا هم چی ره؟ brain. یا هم میتونیم گراس anatomy رو چی قسم مطالعه کنیم؟ systemic mean systemically بخوانیم یک سیستم. فور ایگزامپل skeletal system, muscular system, nervous system, respiratory system, digestive system, reproductive system and endocrine system که در لکچر بعدی انشالله ما مطالعه ما چی قسم باشه؟ systemic باشه. این هم تمامش چی بود درباره گراس یا کیداوریک anatomy. دگه برانچ یا دگه قسمش ما خوانده بودیم که چی میگفت؟ هیستولوژی یا هم مایکروسکوپیک anatomy که واسطه مایکروسکوپ دیده میشد. The study of human bodily structures by using a microscope. structure human body رو ما مطالعه میکنیم میخوانیم خب واسطه چی؟ مایکروسکوپ بنکد دیده نمیشه. و third چی است؟ embryology یا هم developmental anatomy. The study of growth and development of human body from fertilization through birth. کدام study یا کدام مطالعه را که ما میکنیم در کجا؟ after fertilization، وقتی که fertilization صورت گرفت و بعد از او تا چی شود؟ تا پیدایش انسان. intrauterine که کدام anatomy رو ما میخوانیم یا کدام structures کدام چیز میخوانیم درباره human body و تمامش چی میگه؟ embryology. سو سی قسمه جدیدیم گراس با نیکد آی دیده شود، هیستولوژی یا مایکروسکوپی که واسطه مایکروسکوپ شود، امبریولوژی یا developmental intrauterine life چی کنیم؟ مطالعه بکنیم. One thing is anatomical position. هر وقت که ما میخواهیم که یک چیزی را تعریف کنیم یا descriptionش یا وضاحت بدیم باید رو در کدام پوزیشن ما باشه؟ anatomical position. در این خاطر anatomical position بسیار چی است؟ مهم است.
ایره ما د ذهن گرفته پوزیشن بعد دو هم وضاحت میتیم که استرکچر انتیریر است، پوستیریر است، میدیال است، لیترال است، در کدام جای قرار داره. صحیح. از این خاطر انسان میتونه در مختلف حالت مختلف حالت بگیره. فور اگزامپل سوپاین پوزیشن باشه، در پرون باشه، همین قسم در مختلف پوزیشنز باشه. دیگر وقت ما که یک چیز استدی میکنیم، مطالعه میکنیم، باید در کدام می چیز بکنیم پوزیشن، اناتومیکل استرکچر رو به شکل اناتومیکل استرکچر باید در ذهن بگیریم، یا در او حالت اناتومیکل باید اول بیاریمش، باز چی کنیم، استدی کنیمش. اوکی. چی است anatomical position? The position in which a person is standing straight with eyes looking forward, upper limb by the sides, face and palms of the hand directed forward, and both feet together. این تمام یک چی است، یک تعریفش است. انسان باید چی باشه؟ standing straight باشه، باید استاد باشه. دی استرکچر دیده میتونین. دوم چی است؟ upper limb by the sides. upper limbش باید چی باشه؟ نی فلکس باشه، بلکه fully extend باشه و side by side باشه. صحیح است؟ face and palms of the hand directed forward. کدام فیسش که است و پام در دویش چی باشه؟ طرف فارورد باید چی باشه؟ دایرکشنش باشه. اوکی. and both feet together. اور دو فیت باید چی باشه؟ together باشه، همراه یک دیگر چی باشه؟ نزدیک باشه. so this is the anatomical position. تمامش چی شد؟ anatomical position شد. دی با دو چیز دیده میتونی، یکی انتیریر است و یکی هم پوستیریر است. یہ انتیریر ویو است، یہ هم پوستیریر ویو است که در بادی باز میخوانیم که چی قسم میتونیم کده دیواید کرده. اوکی. other terms اگر ترم میبینیم، دو ترم که در هند و موستلی در اپر لیم لور لیم یوز میشه، و چی میگه؟ پامر اند دورسال سرفیس میگه. هر وقت که میبینین طرف قف دسته، صحیح، سر چی نام میتن؟ پامر. ایره میبینین سرفیس چی میگه؟ پامر سرفیس. و طرف پشت سرش چی میگه؟ دورسال سرفیس. پامر سرفیس اند دورسال سرفیس. این دو ترم است که یاد داشته باشین. طرف بالا چی شد؟ پامر سرفیس، طرف پایینش هم دورسال سرفیس. باز که وقت یک جوینت ما میخوانیم، یک بند میخوانیم، دو چی را نظر میگیریم؟ پروکسیمال اند دیستال. نزدیک یا بزمو جوینت که ما زیر مطالعه میگیریم، بازو کدام استرکچر نزدیک باشه و چی نام میتیم؟ پروکسیمال. بازو که دورتر واقع باشه و چی میگیم؟ دیستال. اوکی. پامر اند دورسال، پروکسیمال اند دیستال. नेक्स्ट अगेन दी स्लाइड دیده میتونین بسیار زیاد ترمز است. فور اگزامپل کدام استرکچر طرف بالا که باشه، و طرف بالا استرکچر چی میگیم؟ ما سوپیریور میگیم. طرف پایین که کدام استرکچر چی میگیم؟ انفیریور میگیم. بالا استرکچر شد سوپیریور، طرف پایین استرکچر چی شد؟ انفیریور. اوکی. د گراس اناتومی دو چیزی اگر که ما استفاده میکنیم، کرینیال و کاردال. امبریولوژی که وقت میخوانین اکثر بجای سوپیریور کرینیال استفاده میشه، بجای انفیریور چی میشه؟ کاردال استفاده میشه. اوکی. این ترمز یاد گرفتیم. باز دیگر ترمز که داریم چی است؟ انتیریر اند پوستیریر. طرف روبرو که است او رو ما چی نام میتیم؟ انتیریر. طرف پشت سر پوستیریر نام میتیم. صحیح. دو ترم دیگه که از بجای انتیریر و پوستیریر استفاده میشه، ونترال و دورسال است که در اسپسیفیک حالت چی میشه؟ استفاده میشه. یک کیس ما داریم رو چی میگیم؟ بجای انتیریر یگان وقت ونترال استفاده میکنیم، یگان وقت از بجای پوستیریر چی استفاده میکنیم؟ دورسال. طرف بالا سوپیریور، طرف پایین انفیریور، انتیریرلی طرف روبرو پشت سر چی شد؟ پوستیریور. از بجای سوپیریور و انفیریور در امبریولوژی یگان وقت بجای سوپیریور کرینیال استفاده میشه، بجای انفیریور کاردال استفاده میشه. انتیریور و پوستیریور طرف انتیریرلی کدام چیزا بود؟ از بجای ونترال هم استفاده میشه در اسپیشال کیسز. از بجای پوستیریور چی استفاده میشه؟ دورسال هم استفاده میشه. اوکی. دو چیزی دیگه دارین، رایت اند لفت. طرف دست راست که باشه تمامش رایت میگیم، طرف دست چپ لفت میگیم. رایت اند لفت کامن اصطلاحات است. دی جدیده میتاین اگین باز گفتیم یک جوینت زیر نظر میگیریم که نام استرکچر که برش نزدیک باشه رو چی میگیم؟ پروکسیمال. ازش دورتر باشه رو چی میگیم؟ دیستال. اینجا فکرتان باشه شولدر جوینت در نظر گرفت. این شولدر جوینت شد کدام استرکچر که نزدیک زی است؟ پروکسیمال. دورتر ازش واقع است دیستال. اوکی. اگین یک چیزی دیگه داریم که چی میشه؟ یک مید لاین درا میکنیم در وسط و کدام استرکچر که نزدیک به مید لاین باشه او چی نام میتیم؟ میدیال. و کدام استرکچر که دورتر از مید لاین باشه او چی نام میتیم؟ لترال. فور اگزامپل تمام استرکچر کی جو واقع است چی میگیم؟ میدیال. دورتر ازش واقع است چی است؟ لترال. اوکی. اگین یہ ببینین جوینت در نظر گرفته هپ جوینت ہے. کدام استرکچر که نزدیک به زی است پروکسیمال، کدام استرکچرز که دورتر از زی است؟ distal. Okay.